روی علف باز کنند، جبهه در شام و عراق از سه طرف باز کنند. وای اگر دست کجی پا به نجف باز کنند. عاشق شیر خدا وارث شمشیر خداست، سینه شیعه و سنی سپر شیر خداست. قهقه القارع بر خامیشان، خون دین میچکد از دولت اسلامیشان. رگ بیداری ما شد شریانی که زدن، بشنوی بر دول جنگ جهانی که زدن. تکفیر به آینه مذهب هیهات، ذوالفقار علی و رحم به مرحب هیهات. دست خولی طرف معجر زینب هیهات. ما نمک خورده عشقیم به زینب سوگند، پاسبانان دمشقیم به زینب سوگند. الشمس ينادينا به أخت الحسين، كيف تبغى شعلة الموت بي مضطرمة. حرم نحرسه دوما ونفديه النفوس، وعلى الأرض تساقطنا لنغني علما. موال الطواغيت بقتل الأبرياء، ها هنا نحن بعزم قد أتينا قادمون. منهاب الموت لو شاهدتنا حين النضال، إننا نحو الوفا بالحق دوما صامدون. جگرها جگر حمزه به دندان گیرن، انتقام احد و بدر ز طفلان گیرن. چه سقاسی ز لب قاری قرآن گیرن، بیشتر زان که از این قوم بدی می جوشد. از زمین غیرت حجر ابن عدی می جوشد. پایتان گر طرف کرب و بلا باز شود، آخرین جنگ جهانی حق آغاز شود.
اینجا مرکز مقاومت است.